به بروکسل میریم، همراه میشیم با همکارم مصدق پارسا از همین شهر. مصدق، بیشتر بشنویم از تو از نشست وزیران دفاع ناتو. خب یکی از مسائل مهمی که در نشست وزیران دفاع ناتو در بروکسل مطرح است، مسئله ادامه کمک به اوکراین هست و اینکه چگونه این پیمان میتونه به تعهدات خود در قبال اوکراین وفادار بمانه. برای همین ینس استولتنبرگ استقبال کرده از اینکه کشورهای اروپایی یک بسته کمکی تازه برای اوکراین را در نظر گرفتن، اما خب کماکان همونطوری که گفته شده از ایالات متحده آمریکا هم خواسته که به این تعهدات پایدار بمانه و وفادار بمانه و او بسته 95 میلیون دلاری که قرار هست از سوی مجلس نمایندگان آمریکا تایید شود آقای استولتنبرگ خیلی حیاتی دانسته برای ادامه کمک به اوکراین، با توجه به اینکه از ماه دسامبر سال گذشته تا کنون کمک ها به اوکراین فرستاده نمیشه از سوی ایالات متحده آمریکا و حالا هم با توجه به مسائل داخلی که در آمریکا وجود داره از جمله بحران مهاجرین در مرز مکزیکو و آمریکا سبب شده تا این مسئله به تأخیر بیفته و این سبب نگرانی کشورهای ناتو است. ولی در کنارش ناتو تلاش فراوان داره تا توانایی های خودش را نشان بده و هم باز در زمانی که 18 کشور موافقت کردند که 2% از تولید ناخالص داخلیشان را به هزینه‌های دفاعی اختصاص بدن و این به گفته دبیرکل ناتو یک پیشرفت تاریخی به حساب می آید، اما در شرایط کنونی که ناتو تلاش دارد تا توانایی‌های دفاعیش را افزایش بده و تا اونها را به نمایش بگذاره، از جمله همین ماموریتی که در حال حاضر ناتو دارد و در اون 90,000 نظامی شرکت کردند در 31 کشور در کنار سوئد، این ماموریت انجام میشه و یکی از بزرگترین ماموریت هایی است که ناتو تا حالا انجام داده و کم از کم در 40 سال گذشته سابقه نداشته مانورهایی با این قدرت و این تعداد نفرات. اما به صورت کل برای ادامه کمک به اوکراین ناتو کماکان میگه که نیازمند هماهنگی بیشتر بین آمریکا و اروپا است. در چند اروپایی ها به گفته آقای استولتنبرگ پایدارتر ماندن در تعهداتشان، اما کمک به اوکراین به گفته آقای استولتنبرگ یک سرمایه گذاری است نه خیریه و برای همین نیاز هست تا این کمک ها ادامه پیدا کنه. و هم در شرایطی که هر باری وزرای دفاع ناتو اینجا دیدار میکنن روسیه عملات خودش بر اوکراین را افزایش میده. متشکرم از توضیحاتت مصدق پارسا، همکارم از بروکسل بلژیک همراه ما.